یک زن 56 ساله از تاجیکستان که در یک طربخانه در خیابان نیوا در مرکز شهر سنت پترزبورگ روسیه به حیث فراش کار میکرد، به دزدیدن مبلغ بزرگ روبل و دلار در عموم 1.7 میلیون روبل یا حدوداً 170,000 دلار امریکایی که به یک سیاه از اندونزیا تعلق داشته است عیبدار می شود. شهروند 32 ساله اندونزیا هنوز روز 26 سپتامبر سال 2023 به پلیس نویه سنترال شهر سنت پترزبورگ مراجعه کرده از گم شدن پولهایش خبر داده است. او گفته است که شام 25 سپتامبر در طربخانه در خیابان نیوا خوراک شام خورده بود و به احتمال غالب پولش را همانجا فراموش کرده است. تحقیق ثبت‌های ویدیو کامراهای نظارتی در طربخانه نشان داده است که سیاه خارجی در حقیقت سومکه پر از پولش را در همین جا فراموش کرده است. نفری که این پولها را صبح روز دیگر 26 سپتامبر گرفته با خود برده است نیز به دوربین کامرا افتاده است. معلوم شد که این کار را فراش طربخانه زن 56 ساله از تاجیکستان کرده است. روز 4 اکتبر بعد تحقیق ثبت ویدیو کامراها کارمندان پلیس این زن را در منزل اجاره‌اش در کوچه چیخوف دستگیر کردند. از آن منزل یک قسم پولهای ربوده شده را هم پیدا کردند. زن بعد بازداشتش به گناه خود زود اقرار کرده است و گفته است که دلارهای ربوده شده را علیه به تاجیکستان فرستاده و روبل ها را در خانه نگاه می داشت. وقتی که قهوه خانه را تازه می کردم یک سومکه یافتم، کشودم که در درونش پول است. پول ها را به خانه به دوشنبه می فرستم، نقل کرده است او در بیاناتش به پلیس. اکنون به این زن بر اساس ماده 158 کودکس جنایتی روسیه برای دزدی تا 6 سال زندان تهدید می کند. به بالای این بعد بازداشت معلوم شد که او در قلمرو روسیه غیر قانونی کار و زندگی می کرده است. برای بود و باش و کار غیر قانونی به این زن علاوه جریمه و اخراج از روسیه تهدید می کند، البته اگر زندانش نکنند.